سبوکرای قیمت در تایپاش خانه هاشم سال بعد سال من برادرم گذشت این خدایانی سه چکار کنم گفتم که برادر فرانه رو میشناسی میدونید اما کنه چند تا در کور شهر معیب است اپر کلانش شهر دادر شهر دادر دیگه ایش کور همین قدر زندگی وزنی دارن خیلی بر سنی چه آردن 5 کیلو روبر 5 کیلو کندی سفید الله و پیغمبر خدا از خود خرسند می شود حتی هم مرده در قبر بودن در رقص می شود نفرم این کار به خاطر خدا کنی به خاطر هم حقیقت به خاطر ثواب برای دستگیری برادرت کنی همین کار کن دیگوی چهل می شود این مردمان تیز این که باز میگو همین کارای ما میکردیم همش به خاطر خنده بود به خاطر خرسند کردن شیطان بود اما به خاطر خدا نبود ایما مسلم سقا مسلما علی الزماء سقاه المال من رحیق المختوم یعنی کسی که هر مسلمانی که یک مسلمان تشنه را آب بدهد خداوند او را از آب بهیش سیرابش میکند یعنی آب دادن ولی امروز در یک خونه میمون شده که نشان دادن همون مسخره بازار نشان میده یک مرد میگوید از یه آدم میتونسته آب ده میگه اینجا بکره مگزین آب فروشی نه آب ریخته است یکی آبش نمیته تشنه باور کنه همین واقعیت باید برای در واقع اگر ما کنه خیر احسان رش هیچ کس نمیرسه امروز یتیما داریم مسکینا داریم فقیرها داریم پدر و مادرها داریم شما دیدی که حتی راهبر دولت هر ریالی که میرود اول از همون یتیم خانه هاش اول از بسارخانه هاش اول از همون جاهای میرود که هیچ کس اونها را نظر دیدن نمیکنه اونها را لباس میپوشاند و طعام میتید و با دیدیم که همون سفرهایی که داشتن البته این برای تعلیم است که ما باید جوانمردایی که روز خدا برای ما صحت داده است دولت داده است پدر و مادر داده است باید نسبت به یتیم و بیچاره بی‌نوا غمخوار باشیم ان انس قال رسول الله صلی الله علیه و سلم ان صدقه لا تطفئ غضب الرب و تطفئ میت السوء یعنی حضرت انس روایت میکنند که یعنی صدقه غضب پروردگار را از روی تو دور میکند و صدقه بلایی که به خانه تو می اومد او را از خانه تو دور می سازد صدقه البته این کار میکنه او بزرگ خدا میگه که نمرد هر که مان پس از رای و جا پول و مسجد و خان و مهمان سرای اگر رفت و آثار خیرش نمون نشاید پس از مرگش الحمد بخوان اگر کسی که جوانمرد باشه که در واقع امروز راه ساخت برای مردم آب برآورد برای یتیم بیچاره دستگیری و کمک میکرد او جوانمرد وقتی که رفت لایق سزاوار هر گونه تحسین و هر گونه دعا و هر گونه گپ خوب دارد اما کسی که بای بود و دولت بود دهشه داشت و 30 خیل ماشین داشت اما بعد به یگان یتیم بیچاره دست کمک نکرد و فقط خونه خودش بیتانی کرد و چاره کشی کرد اما برای محلش آب نآورد همون را صدقه الحمد اما الحمد حیف برای حضرت میگه در واقع همینه یک حکایه میگه صاحب کتاب میگه یک پیرمرد یک پیرزنی بودن در زمانه‌های پیش از دوره‌های پیغمبرای بنی اسرائیل ده چند سال پیش خدا زارا مناله کردن اونها را خدا فرزند نداد عاقبت کمپیرش از گبره پیش هم پیغمبرها موجب دعوت اونها دعوت کردن دعا کردن خدا دعای ما را قبول نکرد پیش پیغمبر بود خدا یک فرزند بود که از این فرزند در آینده برای ما تو دستگیر باشد بعد دیگر آیسته آیسته مجبورش کرد کمپیرش رفت وقتی نمبردیم که با یک کسی کسل شیم یا شر شیم یک کسی روچکون و پسکون باشه یک کس آتیادن باشه دمی پیری بعد میگه با پیش پیغمبرش رفت پیغمبرش گفت خوب اونها پیغمبرهای پیشین مخصوص جاها داشتن برای دعا کردن بعد در همون جای مخصوص دعا کرد که پیک الله جبرئیل امین آمد گفت این پدر و مادر خدا یک فرزند میتیم طرف همون طرف سوز گفت رسید گوش کنی گفت نزنید
وقتی که این فرزند همون روزی که توی نکاح ازدواجش می شود، همون روزی که عروس به خانهش می آورد، همون روز جان به جان آفرین می سپارد. این پیغمبرم حیران شد، آمد به این موسیقی گفت که هم خیلی بود است تحضیرات خدا یک فرزند می داده است، اما همون روزی که فرزند توی زنگیریش می شود، فرزند از عالم می گذرد. میگه موسیقی دم دیگر سرش خم آمد پیشی کمپیرش این واقعه را به کمپیر بیان کرد. میگه خداوند با اونها فرزند داد. میگه روزها گذشتن، سالها گذشتن، یک روز فرزند از بازی از کوچه ها آمد، گفت پدر و مادر دوستای من زنگ گرفتن، رفیقای من فرزنددار شدن، من کی زنگ میتیه؟ میگه وقتی که این را گفت پدر و مادر هر دو میگه در زمین شیشتند و از وجودشون لرزه افتاد، چون این طلب مرگ بود برای فرزند. پدر و مادر گفتن انشالله ما همون جایی که یک دختر صالحه را یوی به تو ازدواج میکنیم، اما کار تأخیر میکردن، فرزند دایم اچاق میکردن، بو میکشیدن، بوسه میکردن. میگه یه روز فرزند بود بس شما دیگه میکنید، هر کسی که آمد پیش برای بتیه دیگه من منتظر نمیشم. و بعد یک دختری را میگه خواست کارش کردن، با توی شقفا کردن، این روز پگش کردن، یه روز جنجال کرد و همه هفته توی من تمام. میگه همون روز میگه توی برپا شد. من شخصا خودم در یک جنازه شرکت کردم که شب و عروس در روز اول هر دوشون بودن در همین خلافزاد ایسار شبابده. این میگه شب اول عروس آوردن توی کردن، اگر چندی پدر و مادر لباسی تویانه داشتن، اما با درون برای فرزند کفن می‌دوختند، برای فرزند لحد می‌دوختند، فرزند را می‌دیدند و بوسه می‌کردند و اشک می‌ریزانیدند. بسیار مشکل است بدونید که فلان روز فرزند می‌برند. میگه شب شد، همه رفتن، بچه را هیچ کی جواب تیم به پیش عروسش رود. وقت بس ما روز شب می‌بیام می‌بینیم که من پیش عروس رفت. پدر و مادر یک کاسه طعام داشتن به اونها دادن، گیر به عروس خود ما انشالله بریم. میگه آمد کاسه طعام پیش عروسش در دور آمد، بسم الله گفت در موقع من گفت عروس همسر بیا اول طعام بخوریم بر صحبت می‌کنیم انشالله با شناس میشیم. طعام در موقع من که ناگاه در تفتح کرد. گفت کی باشه؟ در کشه ببینم در همون شب یک گدا. گفت چی میگی؟ گفت همین قصلاق هر خانه را گفتم از گرسنگی قریب که هلاک شوم، هیچ کس به من یک بریده نان نداد، واقعا یک بریده نان که من بور کشم که از گرسنگی هلاک میشم. گفت باشه. آمدن کاسه طعامی که داشتن، گفت امروز تماشای ما هم دیگر عاشق و معشوق برای ما تو گفت بسنده است، این طعام او را میتیم ما از همین هم دیگر تماشا میکنیم سیر میکنیم. بردن کاسه طعامشون را به اون گدا دادن. گدا بیرون شد در نصف شب، دست به سوی الله برداشت. خدایا تو شاهد بودی، زمین و آسمان شاهد بودن، ملائکه ها شاهد بودن، هر خانه را به خاطر خدا گفتم کسی به من یک بریده نان نداد، این دو جواب تمام خدا به من دادن. خدایا عمر اینها را دراز کن، خدایا اینها را خوشبخت کن. وقتی سید جمع شود دعا اجابت است. اول دل بنده مومن، دوم دل شب، این دو جمع شدن. میگه سحر پدر و مادر از فریضه منتظر که حال کلمش میدانه بیا که بچه کنار. میگه سحر روز یک کلم برآمد حول روی دینو دیدن و کلم کرده کلی پسر بود. سبحان الله خواب است. حیران شد. میدونیم خواب زنده سخن پیغمبر بود باید بمیرد. گفت مصطفی دمی تو دیجه را غلط فهمیدی، کن برو با پیش پیغمبر. رفت پیش پیغمبر رسید، همون پیغمبر بنی اسرائیل. گفت تو همه خیلی گفتی زنده پسر بود. گفت من ندانم این سخن خدا بود. وقتی دیگه مراتبه وقتی حیث رحمان آمد به پیغمبر گفت البته باید که ملک الموت آماده قبض جان این پسر بود، اما وقتی این گدا دست برداشت درگاه رحمت خدا چنان جوشید که خدا 70 سال دیگر در من روزن کرد. خیلی احسان عمر انسان را دراز میکند اگر مشهد دجال شد. هفتم گروه کسایی هستند که یعنی در پنهانی
رجل ذکر الله خالقا ففاضت عیناه، یعنی در پنهانی خدا را یاد میکنند، شب میشینن و میگن سبحان الله، خدا به ما همه نعمت داد، همه آبرو را داد، زن و فرزند داد، خانه آباد داد، وطن کشور آباد، الحمدلله که ما در صلح و ثبوت و تنجی آرامی هستیم. این نعمتی است که باید هر نماز میخوانیم درباره صلح و ثبوت و تنجی آرامی دعا کنیم. برادر عزیز، این نعمتی است که خدا میگه الصلح خیر، باید در حق صلح دعا کنیم، در حق تنجی آرامی دعا کنیم، شکرانه میکنی در پنهانی و یاد گناههای گذشته و جوانمردی میکنی، کمبدی ها گریه میکنی، خدایا من از روی جهالت، از روی نادانی، از روی بیعقلی کارها را کردم، خدایا من را ببخش. وقتی آب دیده میچکانیم خداوند همین انسان هایی که در پنهانی از خدا میترسند خداوند رحمت میکنه. چند شو ساعت انشاءالله لیم دست میدم. در روز قیامت خداوند وقتی که همه مردم یوم یقوم الروح والملائکه صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، که در اون روز از روی دهشت هیچ کس جرأتی لب گشادن ندارد، حتی حضرت ابراهیم خلیل الله که روز قیامت میبیند در اون زمان دعا میکنه اللهم اسألك اليوم النفس فقط، خدایا در این روز من فقط نفس خود از تو طلب دارم، نه پروای اسماعیل دارد، نه پروای حضرت هاجر دارد، نه پروای حضرت سارا دارد، خدایا خود به نجات ده. بس زمانی که او را در منجنب وقتی در آتش نمرود میانداختند، ملائکه جبرئیل امین در آسمان آمد و اگر یاردن در کار باشد من ملائکه خدا هستم، آماده هستم. گفت ولکلا، اصلا هیچ حاجت ندارم، یاردن و کمک طلب ندارم. اگر خدای من دوست من بخواهد که ابراهیم بسوزد بگذار من بسوزم. خداوند گفت یا نار کن برقا و سلام علی ابراهیم. اما در روز قیامت از ترس قیامت میگه خدای فقط نفس خودم میخوام. در آن هنگام خداوند به 700,000 فرشته دوزخ در عمودهای زنجیرهای آهنین به محضر مردم میاره که همون 700,000 که یک تاش دنیا در کفی درس چنین یک همون ها را کشیده رنگی بقیه که صاحب شده کشه میگه کشیده میبیاره. مردم میبینن که دوزخ آمده است، هر کس از عبادت چیزی دارن میپرتند اما مانع نمیشود. ناگاه رحمت للعالمین این پیغمبر، این شفیع روز جزا در دست یک پیاله آب می آید. این آبهای دنیا را همه شد پرتاب نمیگردن. یک پیاله آب می آید و مجردی که به سوی دوزخ می اندازش، دوزخ میگه افاکی میزند، چه بدتر در شاخش میزنی این چی آب باشد؟ آیا همین آبهای دنیا بود؟ نه، آب کسی که در پنهانی در خلوت یاد الله کرد و بریست. آب دیده کسی که به خاطر الله در دنیا ریخت، انا همین دوزخ را میگرداند. به خاطر روز باید ما و شما در پنهانی گریه کنیم، از خدای خویش بترسیم. دو جمعه است میخواهم که در این ماه مولود است در باز پیغمبر خدا چیزی بگیم، متاسفانه فرصت نمیشه. بسیار خوب میشه که اگر بر وقتر میمونه صحبت برات آغاز میکنیم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. قرار دیدار دعا میکنیم.